به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو میخوام در ادامه بحثی که داشتیم که در رابطه با هرم ها و موجودات نورانی بود میخوایم بررسی بکنیم تک به تک و جزء به جزء خود هرم ها رو با عکس و براتون توضیح بدم اسید انرژیایی و ماورایی که واقعا چه مقصوده هایی پشت این شکل از معماری بوده و خب کاهنا اصلا چجوری استفاده میکردن ازش و ارتباط برقرار میکردن و این مواردی که میخوام خدمتتون عرض بکنم خیلی هاش واقعیت جز راز هاست. و اولیش این زاویه 51 درجه است که خب خیلی ها میدونن که از لاع هرم از زوایای 51 درجه تشکیل شده و اینا نسبت های طلاییه و نسبت طلایی جوریه که خودش باعث میشه که انرژی زمین بره داخل بپیچه و به سمت بالا حرکت بکنه. یعنی چی؟ یعنی در واقع یه جوری خودش به باز شدن اون پورتال و باز شدن فضای انرژیایی خودش کمک زیادی میکرد که بتونن موجودات نورانی از بعدهای بالا وارد بشن و اون شرایط و محیط فرکانسی براشون فراهم باشه. ببینید خود هرم عرض کنم که یک میدان مغناطیسی معکوسه. من تو ویدیو قبلی فکر میکنم گفتم که به هیچ عنوان هیچ موجود تاریکی نمیتونست از طریق هرم وارد در واقع زمین بشه و این خودش یکی از رازها بود. چرا؟ به خاطر اینکه اصلا اصولا هرم طوری طراحی شده که انرژی منفی رو به سمت پایین هدایت میکنه، یعنی انرژی منفی به سمت بالا نمیفرسته، فقط انرژی های مثبت به سمت بالا و نور میتونه به سمت بالا میرفت و به خاطر همینم فقط موجودات ابعاد بالا و موجودات نورانی میتونستن از انرژی هرم استفاده کنن و اصطلاحی وارد زمین بشن. مورد بعد اینه که نوک هرم از طلا یا کریستال بوده و خب معلوم نیست حالا اون طلا یا کریستال دزدیده شده، غارت شده یا خود محققا در واقع برای اینکه از خطرات دور باشه درش آوردن. طلا و کریستال خودش یه جور مثل یه آنتن بود، یه آنتن کیهانی بودی که تمام انرژیایی که داخل هرم جمع می شده، حالا عرض میکنم خدمتتون، اینا رو همه رو به سمت آسمون پرتاب میکرده و یه جور در واقع یه آنتن کیهانی بوده. یه نکته خاص بگم خدمتتون اینه که اگر کسی بالای هرم، یعنی اونجایی که نوک هرم میشه اونجا، اگر بخوابه، یعنی آدمی باشه که مقدار آمادگی داشته باشه تو این زمینه‌ای، خورده مثلا کاربردش سبک شده باشه، نه اینکه بخواد در حد مدیوم باشه، در حد برون فکنی آگاهانه هم نمیخواد باشه، نه، خیلی حالت عادی بتونه بالای هرم بخوابه، مدیتیشن عمیق کنه یا بخوابه، احتمال اینکه برون فکنی کنه بالای 97-8% و اکثر افرادی که اونجا مدیتیشن کردن یا همجوری تمرین برون فکنی کرده اونجا طرف، یه تجربه شدید خروج داشتن، خاطر اینکه اصلا کاربرد کشیده میشه به سمت بالا. خب دوستان، اینجا میخوام در مورد اتاق پادشاه صحبت بکنم خدمتتون. اصلا اینجا قلب هرمه یه جوره. اتاق پادشاه از سنگ گرانیته و همونجور که تو تصویر میبینید سنگ گرانیت خب خیلی ارتعاش خیلی بالایی هم داره و بسیار بسیار خودش تشدید کننده هستش و استفاده از سنگ ها رو نشون میده که اونا اون زمان متوجه شده بودن که یک سری سنگ ها ارتعاشات رو نگه میدارن و حتی قوی تر میکنن و بازپخش میکنن و یه محفظه فرکانسی بوده. در واقع یه جایی هستش که مثل یه محفظه سه‌بعدی مستطیل شکل هست، مثل یه حالت قبر میمونه داخلش. اونجا یه محفظه فرکانسی بوده. یه کسی که داخلش میخوابیده، اون حالا مدیوم یا اون کاهن، وقتی داخلش میخوابیده بدنش با ارتعاش کل هرم هماهنگ شده. این بوده که در واقع خیلی راحت‌تر میتونسته برون فکنی انجام بده. بین مدیوما معروفه که اگه کسی بتونه توی این اتاق مدیتیشن بکنه و مال مانترای اون بگه، که خب البته مانترای اون خب چون معروف داره گفتم مانترای اون و یعنی هر ذکری میتونه بگه، میتونه
در واقع به راحتی از کالبد جسمانی خودش خارج بشه و یه جورایی همون برون فکنید که براش اتفاق بیفته دیگه. ببینید دوستان، رمزش اینه که اینا برای این که میتونستن که با موجودات فرکانس بالا ارتباط بگیرن، یعنی در حالت چشم سوم، خب باید خیلی فرکانسشون بالا می بود و خب یه سریشون تو فرکانس بالا نبودن، حالا انقدر رو خودشون کار نکرده بودن، ولی توی حالت برون فکنی میتونستن ارتباط بگیرن. یعنی اون موجود میتونسته بیاد توی هرم و اینا توی حالت برون فکنی کالبد جدا بشه و بعدش بتونن ارتباط رو بگیرن. متوجه شدید؟ یعنی ببینید چرا خب خیلی از دوستان هستن که ممکنه توی خوابشون، توی رویاها موجودات فرابودی رو ببینن. چرا؟ چون اونجا دیگه بحث کالبده و کالبد میتونه ببینه اونا رو، ولی توی بیداری، توی حالت عادی باید خیلی فرکانس اون آدم بالا باشه، یعنی به قول معروف یا عارفی باشه، یه آدم خیلی فرکانس بالایی باشه که بتونه توی بیداری با اونا ارتباط برقرار بکنه، از چشم سومش بتونه اونا رو ببینه. ولی یک کاهن وقتی که میومد میخوابید و برون فکنی میکرد، خب کالبدش میتونست راحت ارتباط برقرار بکنه و اون موجود رو ببینه. چرا؟ چون اون موجودم از هرم استفاده کرده بود و وارد شده بود، از انرژی هرم استفاده کرده بود. چرا؟ چون کاهنای دیگه داشتن پایین از طریق اذکاری که میگفتن انرژی رو تقویت میکردن، یعنی خیلی زیاد هم دست به دست هم میداد تا اون ارتباط برقرار میشد. حالا اونی که کالبدش سبک‌تر بود، اون میرفت توی محفظه میخوابید، اون در واقع کاهنای دیگه اون پایین شروع میکردن به ذکر گفتن، مانتراها رو گفتن و انرژی تشدید میشد. موجودات فرابودی میومدن با کالبد این آدمی که برون فکنی میکرد میتونستن ارتباط برقرار کنن. متوجه شدین این چرخه رو؟ اینه اون راز بزرگی که در استفاده از هرم ها بود برای رؤسا و کاهنای اون زمان. مورد بعدیش اتاق ملکه هستش. خب پایین تر از اتاق پادشاه اتاق ملکه رو داریم. انرژی این اتاق این مقدار لطیف تره و شاید مثلا به خاطر این اسمشو گذاشتن اتاق ملکه، در صورتی که هیچ ملکه اینجا نبوده و اینجا برای پاکسازی روح قبل از برون فکنی استفاده می شده. یعنی اون کاهن می اومد اول اینجا یه مقدار می خوابید، بعضیشون حتی همینجا برون فکنی می کردن و بعد که یه مقدار انرژی می گرفتن بعد می رفتن اتاق بالاتر. متوجهید؟ در واقع یه جورایی مثلا انگار کالبدشون اول از این اتاق رد می شد تا سبک بشه تا آماده بشه برای ورود به فرکانس های بالاتر. و این اتاق هم همینجور که می‌بینید از سنگ‌های خاصی تشکیل شده و یه سری نسبت‌های خاصی هم درش رعایت شده. مورد بعد راهرو بزرگه، راهرویی که خب شیب داره، می‌بینید طولانیه و انرژی رو مثل یه حالت لوله صوتی منتقل می‌کرد. راهرو ببینید یه حالتش رو اصلا به چه دلیل مثلا اون شیب یا اون محفظه مانندی که داره مثل یه حالت لوله صوتی بوده و هر صدایی که توی این راهرو تولید میشد در واقع یه جوری انعکاس پیدا میکرد و یه موج ارتعاشی میشد. خب و معمولا شروع اون چیزایی که میگفتن از راهرو بود، برعکس فکر می‌کنن خیلی تو اتاق میشستن. نه، در واقع اینا توی راهرو میشستن، مانتراها یا این اذکار رو میگفتن و راهرو خودش به همه اتاقا پخشش میکرد. و کلا کسی که حالا تجربه داشته باشه وارد هرم بشه، وقتی از راهرو یه سری شروع کنم پایین ذکر گفتن، از راهرو شما بری بالا اونقدر حالت دگرگون میشه و متغیر میشه که حد و حساب نداره. چرا؟ چون در واقع وقتی از راهرو داری میری بالا انگار داره فرکانست میره بالا. یه همچین حالتی ترکیب هرم، ترکیب مانتراهایی که اون افراد میگفتن و این اتفاقات براشون پیش میومد و اینا خب خیلی آرام آرام از اون راه رو بالا میرفتن تا بدن انطباق خودش رو بتونه داشته باشه. خب در مورد جنس سنگاشون هم بگم که خب بیشتر هرم‌ها با سنگ آهک و گرانیت بودن. و سنگ آهک خودش انرژی الکتریکی رو منتقل میکنن. گرانیت هم که خودش اصلا یه خاصیت کریستالی داره. حتی مثلا یه سری سنگ گرانیت ها هستن که برای چاکرا استفاده میکنن. در مورد موقعیت جغرافیاییش هم باید بگم که این هرم بزرگ دقیقاً روی طول و عرض جغرافیایی هستش که مرکز زمین قرار داره. که البته اینو خب تو ویدیو قبلی هم عرض کردم خدمتتون.
یعنی جای ساختش هم اینجوری تصادفی نبوده. به خاطر همین من گفتم اگه کسی مثلا همینجوری بیاد یه هرم اینو برام توی ایران یا توی افغانستان بسازه، همچین اتفاقی رو نمیده، چون جای اون هرم در واقع بهش میگن لیلاین. خب تو مباحث انرژی بهش میگن لیلاین. یه سری جا هستن لیلاینن، مثل همین جایی که هرم ها درست شده. اینا نقاط خاصی از زمین هستن که انرژی های زمین اونجا داره حرکت میکنن. مورد بعد اینه که اطراف هرم ها یه جور ناهنجاری مغناطیسی هم هست، یعنی قطب نماها معمولا درست کار نمیکنن اطراف هرم. یعنی هرم خودش یه میدان انرژی داره که فضا و زمانش رو یه خورده تحت تاثیر قرار میده. یه مورد بعدی اینه که خیلی از بیننده هایی که حالا یه خورده چشم سومشون فعال تره، اونا وقتی بالای اینو که هرم میبینن هنوزم یه ستون نور عمودی میبینن. یعنی اینقدر انرژی قدرتمند اونجا رد و بدل شده که هنوزم یک آثاری از خودشون میبینن، که ما در واقع اینو توی چشم سوم بهش میگیم که گذشته اون مکان. توجهید؟ شاید الان دیگه اون اتفاق نیفته، ولی گذشته اون مکان. یا اگر هم این اتفاق بیفته که قطعا هم هنوزم یه مقداری هست، خب خیلی سطحش کمتر شده، ولی شما یه چیزی مثل گذشته اون مکان رو دارید میبینید. خیلی موقع میشه مثلا با چشم سوم شما یه منطقه رو میبینید کلا یه شکل دیگه یه لحظه میبینیدش، اون در واقع گذشته اون مکانه. که حالا یه سریا که مدیون بودن اون سمتی رفتن یه همچین چیزی رو دیدن و تعریف کردن. مورد دیگه اینه که یه مدیوم اگه توی حالت عادی بره توی هرم وایسه، فقط داخل هرم بره فقط همجور حالت عادی وایسه، احتمال این که یه سری تصاویر ببینه خیلی بالاست. احتمال این که چشم سومش فعال بشه به شدت بالاست. خیلی تجربه‌ای خاص میتونه داخل هرم داشته باشه به خاطر جنس اون انرژی ها و جنس اون اتفاقاتی که تو اون نقطه افتاده. در واقع اگه بخوام یه جمع‌بندی به شما بگم، ببینید نوک هرم یه جور مثل یه آنتن بوده و در واقع پورتال رو نوک هرم تشکیل میداد. در نهایت اتاق پادشاه برای کاهنایی بوده که میخواستن از طریق برون فکنی یا پرواز روح ارتباط بگیرن و موجودات رو ببینن توی اوایل، و اتاق ملکه برای پاکسازی و آماده سازی خودشون بوده. یعنی اتاق ملکه برای ارتباط گیری نبوده و راه رو بزرگی هم برای تقویت ارتعاششون بوده. سنگ و اون در واقع موقعیت مکانی هم که برای این بوده که کلن اون منطقه اون هرم بتونه یک انرژی خاصی رو تولید بکنه، حالا هم از انرژی کیهان جذب بکنه و هم از انرژی زمین و اینها رو تجمیع کنه. یعنی بحث این بوده که این سنگ ها، این موقعیت مکانی در نهایت برای این هدف بوده که این انرژی رو بتونن تجمیع بشن و با هم یکی بشن تا اون قدرت بتونه شکل بگیره. اینم بهتون بگم که داخل هرم یه سری خطوطی هست و اینا مثل حالتهای نقشه های فرکانسی هست. خب این خطوطی که داخل هرم ها هستن، اینا خب مدیوم های اون زمان درک میکردن اینها رو و خودشون یه جوری باعث ذخیره انرژی میشدن. یعنی اینها رو که وقتی حکاکی میکردن، خب ارتباطات بعدی باز بیشتر میشد و راحت تر میشد. چجوری راهنمایی میشدن؟ عرض کردم باز هم به وسیله همون موجودات نورانی، همون موجودات فرابودی که باشون ارتباط برقرار میکردن و اونا خودشون در واقع هی فضا رو بهتر و بازتر کردن. یه مورد دیگه هم هست، اینه که خیلی آزمایش کردن، دیدن که وقتی یه ظرف آب رو یا غذا رو داخل هرم میذارن، واقعا ارتعاشش تغییر میکنن. چرا؟ به خاطر اینکه اصولا هرم فقط برای پورتال نبود، هرم خودش یه جور شارژ کننده انرژی هم بود. یه وقتی کاهنا آرام آرام از راه رو بالا میرفتن بعد از پاکسازی، خیلی اتفاقات براشون میفته. و اینکه دوستان داخل هرم‌ها هنوز یه سری تونل‌های مخفی هست و یک سری هاشون هم تونل‌های مخفی این لایه جهانی نیستن و خیلی خاصه این قضیه که یه سری موجودات فرابودی در واقع از اون تونل‌ها استفاده میکنن. یعنی این هرم توی دنیای انسانی ساخته شد و بعد این هرم توسط یه سری موجودات نورانی دیگه توی سری لایه‌های بسیار نزدیک بزنیم. توجهید؟
لایه هایی که یعنی جهان دیگه ای هستش ولی بسیار بسیار نزدیک به زمین. اگه میخوام بهتون مثال بزنم، دیدید وقتی که به فرض پرواز رو میکنید، خونه خودتون رو میبینید ولی خیلی شبیه خونه خودتونه ولی خونه خودتون نیست. منظور اون لایه هستش. اینا اومدن یه سری توی این لایه ها اومدن یک سری تونل های مخفی ایجاد کردن که اون هم خودش برای ارتباطات بسیار کمک کننده بود و خیلی از موجودات از اون طریق تونستن وارد بشن. یعنی یه سری موجودات خاص نمیتونستن حتی از خود انرژی حرم در این لایه استفاده باید میکرد، بعد از انرژی حرم توی لایه دیگه بهره مند میشدن و استفاده میکردن. یه سری افراد توی شبای صاف اینا هنوز هم اون بحثی که بهتون گفتم نور بالای نوک حرم رو بعضی هنوز هم میبینن و حالا کسایی که به عنوان گردشگرایی بتونن برن اونجا یه خود رو خودشون کار کرده باشن، احتمال اینکه اون نور رو ببینن خیلی زیاده. و اصلا وقتی که شما کنار در واقع حرم، حتی کنار داخلش که خیلی بیشتر، حتی کنار حرم هم باشی، یه احساس تغییر حالت زمان رو داره. یعنی انگار که زمان برای یه عده کندتر میشه، برای یه عده تندتر میشه. یه همچین حسی رو دارن، خیلی تجربهش کردن و اینم بازم نشون میده که چقدر اون منطقه و اون نقطه خاص بوده. امیدوارم که این ویدیو در کنار معرفی موجودات فرابعدی که تو این کانال حالا خدمتتون گذاشتم ویدیوهاشو مفید واقع شده باشه و بهتون کمک کرده باشه که درک کنید که ابتدا به ساکن چجور این ارتباطات شکل گرفت و این موجودات چطور تونستن با انسان ارتباط برقرار بکنن و توی جریان عادی زندگی انسانی بتونن اثرات مثبت خودشون رو بذارن و بتونن یه جورایی مفید واقع بشن. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. ممنونم از حمایت خواهتون و انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید و خدا نگهدارتون باشه.